تو یعنی درخت کسته فول مغز شکسته گندشته، یعنی حساب کنه که بادی پارتس چینج پتا کن فوت زنده تو مغز فول گندشته. آها کن قد تو کو هایت تو د بال کسته تانوز بال تره اگه معلوم شده ولی اس کیمره دیگه اندازه دی قد زر تو سایز زر تو یعنی از رفرنس دیگه یعنی سایز دیست زمای تو و ذکرت از بس که تو کی گندشته دیگه که تو کرده خاک جوشتن تو چیزش مغز شکسته. مطلب دیگه شما اندازه دین یعنی دیگه واسکولار سیستم شه هم که مور رگ داره رگا که مطلب خون تروی خون کسته اکسیژن نیوترینت میده یعنی کسته چیزای دیگه واسکولار سیستم از درخت تو غولنا حسیش کسته فول واسکولار سیستم ش دیگه نه فول ختم شده لیکن مالکا که د پوست چی منده تو غول فول ختم شده کنم غولش که قطره منده کناراش همنا هی د بنیاد موضوعی کسته سروایو نه تو دیگه درخت به خاطر خو چیزا حساب کنه که immortal از اگلی از سینکس دیگه که از مو یک قطره بلد کلات میشه یک رگ مو بانو شد دیگه طرف هارت اتیک موری مطلب کٹر رگ رگ میزنم ریزر رگا خو شونه الٹرنیٹیو را آواز نه وای تو کوشش نه لیکن وازم نه قص کٹر درخت غول چین قص چیزش تو واسکولار سیستم شون قص دیگه لیکن تعال تو سروایو